بعضیا انقدر ناجوان مردن میرن میگن باشه ما رو موضوع امام زمان کار میکنیم، بعد رو موضوع امام زمان یه جوری عقیدتی عاطفی صرف کار میکنن و طرف رو منتظر امام زمان میکنن که آدم به قیافه این منتظر معتقد محب نگاه میکنه، میبینه تمام گریه‌هاش برای اینه که امام زمان من به ظهور کاری ندارم، شما رو یه گوشه‌ای ببینم، حالا قربت شما به من چه ربطی داره، حالا شاید خدا نخواست قربت شما رو برطرف بکنه، مهم اینه که من دلی خنک کنم، جگرم حال بیاد از دیدن شما. راستی کجا شما نماز میخونیم و بیایم پشت سرت نماز بکنیم، ول کن حالمو. مناجاتاش اینه. عاشقانه هم گریه میکنه. من که نمیتونم به همچین آدمایی بد و بیراه بگم، ولی مسلما بعضی از این آدما بعد از ظهور جلو حضرت در میان. وقت دعای ندبه رو نگاه کن، عجب دعاییه. عجب دعاییه این دعای ندبه. یک کلمه در میون تقاضای جنگ داره، یک کلمه در میون تقاضای درگیری های حضرت رو داره، بعد آخرش هم دیدار میخواد. ببین چقدر سیاسی. متی ترانا و نراک و قد نشرت لواء النصر ترا اترانا نحف بک و انت تعم الملأ و قد ملأت الارض عدلا. آقا ما نفهمیدیم این دیدار اصل یا فرج؟ متی ترانا و نراک و قد نشرت لواء النصر ترا، کی ما شما رو ببینیم در حالی که پیروز شدی؟ شما پیروزی الان میخوای یا دیدار؟ تکلیف خودت روشن کن. ما بیایم دور تو نحف بک و انت تعم الملأ، ما دور تو باشیم تو امام بقیه باشی، ما تو دستگاه شما باشیم، نه اینکه ما بیایم یه بار شما رو ببینیم بریم. نه اونجوری که این همه یه ساعت گریه کردیم من که یه دیدار کارت ملاقات بگیریم شما رو ببینیم بریم. نحف بک و انت تعم الملأ، ما دور تو حلقه بزنیم تو امام همه باشی. بعد در چه شرایطی امام همه باشی؟ پیروزم بشی. همشو با هم میخوام. فقط نشرت لواء النصر ترا. تقاضاهای دیدار کاملا جنبه سیاسی داره، یعنی قدرت تو میخوام. رو موضوع امام زمان یه جوری عقیدتی عاطفی صرف کار میکنن که آدم به قیافه این منتظر معتقد محب نگاه میکنه، میبینه تمام گریه‌هاش برای اینه که امام زمان من به ظهور کاری ندارم، شما رو یه گوشه‌ای ببینم، حالا قربت شما به من چه ربطی داره؟